جمشید برزگر، روزنامه نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای برزگر، خیلی خوش آمدید. میدونیم که علیرضا مختارپور قهرودی شخصی نزدیک به علی خامنه ای، سال 1400 ابراهیم رئیسی بهش سمت رئیس سازمان اسناد و کتابخانه ملی رو داد. حالا قبل از اتمام 4 سال دورش میبینیم که برکنار شده. لطفا از سوابق این شخص برای ما بگین و اساسا از اهمیت ریاست این سازمان. بله، به علیرضا مختارپور مثل بسیاری از مقام هایی که پست ها و موقعیت های فرهنگی رو در جمهوری اسلامی تصاحب کردن، سابقه عضویت در سپاه پاسداران رو داره. از فرماندهان سپاه بوده تا اوایل دهه 70 1371 به طور رسمی عضو سپاه بود. بعد از اون عمدتا در وزارت ارشاد اسلامی مشغول کار بود. از کسانی که با نشر و کار انتشار کتاب و گرفتن مجوز و در واقع سر و کار داشتن به خوبی مختارپور رو میشناسن، میدونن که از او در واقع شاید بشه به عنوان سرسانسورچی یا سرممیزی به گفته خودشون یاد کرد. سالها رئیس اداره ویژه کتاب در وزارت ارشاد اسلامی بود، مدیر انتشارات انقلاب اسلامی بود که وابسته است به همونطوری گفتید به دفتر علی خامنه ای، روابط نزدیکی با او داره، دبیر کل نهاد کتابخانه های عمومی کشور بود، نقش بسیار مخربی در واقع در اعمال و گسترش سانسور داشته، از جمله کسانی است که در واقع راهنمای سانسور رو برای ممیزها، برای سانسورچی ها در وزارت ارشاد اسلامی تهیه می کردن، اینکه چه مواردی نباید گفته بشه، چه کلماتی ممنوع هستن، چه موضوعاتی ممنوع هستن. مختارپور از جمله افرادی بوده که در طول دو سه دهه گذشته در این زمینه بسیار فعال بوده و نتایج بسیار مخربی رو هم بر جا گذاشته. همونطور که گفتید ابراهیم رئیسی در سال 1400 او رو به عنوان رئیس کتابخانه ملی منصوب کرد که خب این البته میشه گفت در واقع اساسا این انتصاب ها اهانتی است یا در واقع تلاشی است برای از بین بردن اصل موضوع کتاب و کتابخانی و یا تحقیق و پژوهش که در واقع کارنامه عملی کسانی مثل علیرضا مختارپور به خوبی اون رو نشون میده. آقای برزگر، عارف تو صحبت امروزش گفته این سازمان باید محل امنی باشه برای محققان و چهره‌های فرهنگی باشه، سلیقه‌ای نباید عمل کنه. حرفای دیگه ای هم زده، از اهمیت دیپلماسی فرهنگی گفته. اساسا چقدر این حرفای عارف ضمانت اجرایی داره یا شعارهایی هستن که در حد همون شعار قرار باقی بمونن؟ بله، در واقع ببینید این روش همیشگی است، به نوعی گفتار درمانی. در واقع حرفایی که مقام های جمهوری اسلامی میزنند یعنی اینکه قرار نیست اون کارها انجام بشه، وگرنه در تمام این سالها از جمله در دورانی که خود محمد رضا عارف معاون محمد خاتمی بود، آیا مگر اقدامی در این زمینه ها صورت گرفت که به گفته او دیپلماسی فرهنگی در واقع شکل بگیره یا مکانهایی امن و ایمن برای پژوهشگران و نویسندگان و آفرینشگران ادبی و هنری شکل بگیره؟ هرگز چنین اتفاقی نیفتاده. اجازه استفاده اساسا از اسناد که لازمی هر نوع کار تحقیقی و پژوهشی است از بسیاری از پژوهشگران مستقل گرفته شده و عملا در واقع این نهادها به گونه ای به ابزار تبلیغاتی جمهوری اسلامی بدل شدن، نه وسیله به یا نهادی مدرن برای اینکه پژوهشگران و نویسندگان بتونن از اونها بهره برداری بکنن و کارهای خودشون رو تألیف بکنن. خیلی متشکرم از توضیحاتتون، جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو.